یک پایگاه دور افتاده در قلب خاک دشمن، جایی که حتی رادارها هم انتظار حمله به اون رو ندارن. اما جنگنده های ایرانی با جسارتی باور نکردنی به سمت این پایگاه حرکت میکنن و اون رو به جهنمی از دود و آتش تبدیل میکنن. اما چه اتفاقی میفته وقتی عملیاتی غیر ممکن میشه؟ این ماجرای اچ-3 بود. عملیاتی که دنیای هوانوردی نظامی رو به زانو در آورد. اگر آماده اید با یکی از جسورانه ترین مأموریت‌های تاریخ آشنا بشید، تا آخر این ویدیو همراه من باشید. 31 شهریور 1359 روزی بود که عراق به یک باره به مرزهای ایران حمله کرد. جنگنده‌های عراقی فرودگاه‌های مهم ایران مثل مهرآباد تهران رو بمباران کردند. چند روز قبلتر صدام حسین قرارداد 1975 الجزایر رو که بین ایران و عراق بسته شده بود جلوی دوربین‌ها پاره کرد و مدعی شد که اروندرود و جزایر سگانه متعلق به عراقه. حمله عراق آغازگر جنگی 8 ساله شد. اما ایران به این حملات سریعاً واکنش نشون داد و با طراحی عملیات کمان 99 نیروی هوایی عراق رو به چالش کشید. روز 1 مهر ماه 1359 نیروی هوایی ایران عملیاتی رو اجرا کرد که تا اون زمان در منطقه بی سابقه بود. در این عملیات 200 جنگنده ایرانی شرکت داشتند. از این تعداد 140 فروند وارد خاک عراق شدند و به پایگاه‌های مهم نظامی عراق حمله کردند. این حملات خسارات سنگینی به نیروی هوایی عراق وارد کرد و بسیاری از جنگنده‌های عراقی روی زمین نابود شدند. صدام که از این حملات غافلگیر شده بود، برای حفظ باقی مونده جنگنده‌های خودش اونها رو به پایگاهی به نام اچ-3 منتقل کرد. این پایگاه در نزدیکی مرزهای اردن و سوریه قرار داشت و صدام مطمئن بود که ایران نمیتونه به اون دسترسی پیدا کنه. اما چرا این پایگاه انقدر برای ایران استراتژیک محسوب میشد و باید به هر قیمتی از بین میرفت؟ قبل از اینکه ادامه بدیم لطفاً این ویدیو رو لایک کنید. پایگاه‌های اچ-3 به دلیل وجود بمب‌افکن‌های سنگینی مانند توپولوف تهدیدی جدی برای ایران بودند. در این زمان خرمشهر اشغال شده و آبادان در محاصره بود و عراق با پشتیبانی هوایی میتونست آبادان رو تصرف کنه. ناکامی عملیات نصر هم موجب رکود در حملات ارتش ایران و تقویت موضع عراق در مذاکرات سیاسی شده بود. حمله به اچ-3 میتونست با تقویت روحیه نیروهای ایرانی مسیر رو برای پیروزی‌های بعدی از جمله شکست محاصره آبادان و آزادسازی خرمشهر هموار کنه. بنابراین نیروی هوایی ایران با رصد تحرکات ارتش هوایی عراق و اطلاعات به دست اومده این پایگاه‌ها رو به عنوان هدفی استراتژیک انتخاب کرد. این شد که افسران نیروی هوایی ایران در پایگاه نوژه همدان گرد هم اومدن و تصمیم گرفتن عملیاتی طراحی کنند که نه تنها جسورانه بود بلکه احتمال موفقیتش بسیار کم به نظر می رسید. در این عملیات جنگنده های ایرانی باید از روی خاک عراق عبور می کردن، در ارتفاع پایین پرواز می کردن و به اچ-3 می رسیدن، کاری که از دید عراقی ها غیر ممکن بود. روز 15 فروردین 1360 عملیات آغاز شد. 8 فروند جنگنده فانتوم با حد اکثر سوخت و مهمات از پایگاه نوژه بلند شدند. فرماندهی این پرواز بر عهده سرگرد براتپور بود و سرهنگ قاسم گلچین فرمانده پایگاه نیز اصرار داشت که شخصا در این عملیات شرکت کنه. همزمان 3 جنگنده F5 از پایگاه دوم شکاری تبریز برای یک حمله انحرافی به سمت کرکوک پرواز کردند. هدف اونها این بود که پدافند نیروی هوایی عراق رو مشغول کنند و توجه دشمن رو از مسیر اصلی فانتوم ها دور کنند. فانتوم ها ابتدا بر فراز دریاچه ارومیه سوختگیری کردند و سپس به سمت ارتفاعات ترکیه و عراق حرکت کردند. اونها برای جلوگیری از شناسایی شدن توسط رادارهای عراق در ارتفاع 50 متری از سطح زمین پرواز می‌کردند. پرواز در ارتفاع پایین و در منطقه کوهستانی کار بسیار دشواری بود که نیاز به مهارت و شجاعت فوق‌العاده داشت. در نزدیکی مرز سوریه و عراق یک تانکر سوخت رسان دیگه منتظر اونها بود. جنگنده ها بار دیگر سوختگیری کردند و به مسیر خودشون ادامه دادند. زمانی که فانتوم ها به اچ-3 رسیدند، پدافند هوایی عراق غافلگیر شد.
هیچکس انتظار نداشت که جنگنده های ایرانی بتونن تا این حد در خاک عراق نفوذ کنن. بمب‌ها یکی پس از دیگری روی جنگنده های عراقی ریخته شد و پایگاه به جهنمی از آتش و دود تبدیل شد. دسته دوم فانتوم ها تجهیزات راداری و پدافند هوایی رو هدف قرار دادند و هر گونه امکان دفاع رو از دشمن گرفتند. در عرض چند دقیقه پایگاه اچ-3 به طور کامل نابود شد. در این حملات ایران آسیبی ندید، ولی ارتش عراق خسارات و تلفات زیادی رو متحمل شد که شامل نابودی کامل 48 فروند انواع هواگرد مانند میگ 21، میگ 23، سوخو 20، سوخو 22، توپولوف 16، توپولوف 22، میراژ F1 و بالگرد و زخمی و کشته شدن 45 نفر از افسران و پرسنل ارتش عراق بود. پس از اتمام مأموریت فانتوم ها از همون مسیر برگشتند. در مسیر بازگشت اونها یک مرحله دیگه در مرز سوریه سوختگیری کردند و همچنان در ارتفاع پایین پرواز می‌کردند تا از دید رادارهای عراقی مخفی بمونند. البته یکی از فانتوم ها که آسیب دیده بود مجبور شد در جاده‌ای در آذربایجان غربی فرود اضطراری کنه، اما باقی جنگنده ها بدون هیچ مشکلی به پایگاه نوژه بازگشتند. حالا به نظر شما چه عاملی در موفقیت عملیات اچ-3 مؤثرتر بود؟ جسارت فوق‌العاده خلبان‌های ارتش یا استراتژی حیرت انگیز فرماندهان؟ حتما نظرتون رو برامون بنویسید. حمله به اچ-3 یکی از موفق‌ترین عملیات‌های هوایی در تاریخ جنگ‌ها به حساب میاد. نیروی هوایی عراق تقریباً 1 سال طول کشید تا خودش رو بازسازی کنه. خسارات وارد شده به قدری سنگین بود که صدام حسین تلاش کرد این عملیات رو به اسرائیل نسبت بده تا از فشار افکار عمومی داخلی و بین المللی فرار کنه. ممنونم که مثل همیشه تا انتها همراه من بودین. لطفاً کانال خودتون رو سابسکرایب و زنگوله رو هم بزنید تا ویدیوهای جذاب بعدی رو از دست ندید.